درود دوست عزیز، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به قسمت 9 سریال بامباشکابری یا نیمه تاریک من هستش. لطفا کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. وقتی لیلا به هوش میاد ناآرومی میکنه و دنبال پدرش میگرده. اکرم رو گذاشتن توی کیسه و دارن میبرن. کنعان سعی میکنه که لیلا رو آروم کنه. ادریس به نوین زنگ میزنه و باهاش قرار میذاره. خانواده اکرم هم نگرانن. نوین میرسه پیش ادریس و ادریس بهش میگه خبرای بدی هست. دوان بابای لیلا رو کشته. من خیلی بهش گفتم که این کارو نکنه. نوین شروع میکنه به ناراحتی و میگه الان کنعان داغون میشه، لیلا هم داغون میشه، کارمون تمومه. لیلا به برادرش زنگ میزنه و میگه اگر کسی پیشت نیست میخوام یه چیزی بگم. طاهر میگه نیست، بگو چی شده. لیلا براش لوکیشن میفرسته و میگه بیا اینجا. توران سعی میکنه لیلا رو آروم کنه و لیلا میگه کار کی بوده؟ پیداش میشه نه؟ توران میگه انشالله که پیداش میکنیم. لیلا رو میبرن توی اتاقی که پدرش هست و پدرش رو میبوسه و باهاش ودا میکنه. بعدم میره به رفیق کمیسر زنگ میزنه و میگه باید زودتر قاتل رو پیدا کنیم. کنان لیلا رو پیش خودش میشونه و با هم دیگه صحبت میکنن و لیلا از پدرش حرف میزنه. مراد به نوکت خبر میده که پدر لیلا کشته شده توسط عروسک باز. بعدم به یاسمین زنگ میزنه و خبر رو بهش میده و اونم شوکه میشه و شروع میکنه به گریه کردن. طاهر میاد به پزشک قانونی و لیلا بهش میگه که چه اتفاقی افتاده. شاهینده و نورای با استرس نشستن توی خونه که یه دفعه میبینن اخبار راجع به قتل یه نفر توسط عروسک باز صحبت میکنه و خبر قتل اکرم رو میده. شاهینده اونجا حالش به هم میریزه. طاهر شروع میکنه به گریه کردن و داد زدن که کی بابای ما رو کشته. کنعان سعی میکنه آرومش کنه و لیلا میگه ما باید بریم. اینجا کاری نداریم. قراره که کالبد شکافی بشه. طاهر گریه میکنه و میگه نمیشه که کالبد شکافی نشه. کنعان نمیخواد تنهاشون بذاره و لیلا میگه بهتره که ما بریم با خانواده‌مون صحبت کنیم. فقط یه خواهشی ازت دارم. به رفیق کمیسر گفتم از بهزیستی بیان دنبال الیف. تو هم حواست باشه. مراد به کنعان زنگ میزنه و میگه جریان چی بوده؟ بعضی از کانالا خبر رو پوشش دادن. کنعان میگه آره اونجا عروسک بوده، نمیدونم چه اتفاقی افتاده. لیلا هم پریشون شد رفت پیش خانواده‌اش. مراد میگه منم اومدم پیش یاسمین و با هم دیگه آماده میشیم و میایم اونجا. توران هم به جمع نوین و ادریس میپیونده و نوین میگه با کنعان صحبت کنیم. توران میگه اگر بهش بگیم یا خودکشی میکنه یا میره پیش پلیس. چی میخوای بهش بگی؟ اینکه پدر لیلا رو تو کشتی ولی به یاد نمیاری؟ ادریس میگه اگر یه جایی حبسش کنیم به کسی آسیب نمیرسونه، ازش محافظت میکنیم. نوین میگه نمیشه، من نمیذارم با بچم همچین کاری بکنی. ادریس میگه اون پدر یه دادستان رو کشته، هر کسی ولش کنه لیلا ولش نمیکنه. توران میگه دست از این حرفا بردارین. ادریس تو باید به ما یه کمکی بکنی. طاهر و لیلا میان خونه و میبینن که مادرشون سردرگم شده و داره کارهای عزاداری رو انجام میده. شاهینده لیلا رو بغل میکنه و با هم گریه میکنن و طاهرم عصبانی و میگه من اون قاتل رو پیدا میکنم و حساب ازش پس میگیرم. از طرف بهزیستی اومدن الیف رو ببرن و کنعان به الیف میگه که پدر لیلا کشته شده. الیف میگه کار اوناییه که دنبالم بودن. کنعان میگه تو یه چند روز برو بهزیستی، حال لیلا هم بهتر بشه چون که تو این موقعیت نمیتونه بهت برسه. پلیس هم اونجاست. دکتری که دخترها رو عمل جراحی میکرد با دست بامپیچی از اداره پلیس میاد بیرون و وکیلش بهش میگه فعلا بدون حبس محاکمه میشی. الیف توی ماشین سیم کارتش رو عوض میکنه و از پلیسا میخواد که یه سر ببرنش پیش لیلا که به لیلا تسلیت بگه. همه تو خونه پدر لیلا دارن عزاداری میکنن و لیلا مادرش رو میکشونه کنار و ازش سوال جواب میکنه. شاهینده میگه دیشب پدرت رفت بیرون و گفت کار دارم. منم بهش زنگ زدم ولی انگار صدام نمیرفت. یاسمین به همراه مراد میاد به لیلا تسلیت میگه و وقتی که طاهر رو بغل میکنه حال نورای به هم میریزه. نوین نمیخواد آماده بشه بره خونه پدر لیلا و میگه چجوری تو چشمشون نگاه کنیم. کنعان میاد خونه پدرش که با هم دیگه برن و به مادرش میگه یه نگاه بکن ببین لیلا توی زندگی من چه نقشی داره. زود آماده شو با هم دیگه بریم. الیف وقتی که لیلا رو میبینه بهش تسلیت میگه و میگه من ازت معذرت میخوام چون که تقصیر من بود. لیلا میگه چرا تقصیر تو باشه؟ الیف میگه به خاطر اینکه از من محافظت کردی اینطوری شد.
آبجی لیلا اگر بلایی سر تو بیارن چی؟ اونا آدمای با نفوذی هستن، دستشون به همه جا میرسه. لیلا میگه نه اینطوری نیستش. من در امنیتم. تو هم برو اونجا، در امنیت خواهی بود. نگران من نباش. نوین از کنعان سوال میکنه که تو دیشب با لیلا بودی؟ کنعان میگه مامان این چه سوالاییه میکنی؟ بیاین بریم دیرمون میشه. نورای برای مراد غذا میاره و سعی میکنه که از زیر زبونش بکشه که ببینه مراد و یاسمین با همدیگه دوست پسر دوست دخترن یا نه. مراد میگه ما دوست معمولی هستیم و نورای میگه آخه از شما خیلی صحبت میکرد. همش از شما حرف میزد. یکی از دوستای الیف بهش زنگ میزنه و میگه من فرار کردم و بیا دنبالم، بهت لوکیشن میدم. در واقع آدمای نجاتی مجبورش کردن که به الیف زنگ بزنه. الیف به مامورای پلیس میگه که باید بریم دوستمو نجات بدیم و اونا میگن ما الان نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. سر خود نمیتونیم کاری بکنیم. الیف وسط ترافیک از ماشین پیاده میشه و فرار میکنه. کنعان با خانواده‌اش میره خونه پدر لیلا و اونجا با مراد راجع به عروسک باز و ارتباطش با بابای لیلا صحبت میکنن. نورای میشنوه و میره به طاهر میگه تو محل حادثه عروسک پیدا شده. ممکنه که کار اون قاتلا باشه. الان آقا کنعان گفت. توران داره با شاهینده صحبت میکنه و طاهر کنایه میزنه که شما فقط قاتل رو پیدا کنی. به لیلا هم میگه تو یه چیزایی میدونی و مخفی میکنی. تو محل حادثه عروسک پیدا شده؟ لیلا میگه آره درسته. طاهر میگه این آدم افرادی که تجاوز میکردن و مگه نمیکش؟ چه ربطی به بابای ما داره؟ شروع میکنه به داد و بیداد کردن که مگه بابای ما تجاوزگره؟ لیلا میگه با حمدی آتیلبای شریک بوده، مال سالها قبل بوده. حالا خیالت راحت شد که جلوی همه گفتم؟ از شرمم نمیتونستم بگم. صدای داد و بیدادشون بیشتر میشه و کنعان لیلا رو میبره بیرون و لیلا ابراز ناراحتی میکنه که آخه چرا باید قاتلا دنبال بابای من باشن؟ الیف میره پیش دوستش و همین که میخواد نزدیک بشه امینه میگه زود باش فرار کن. آدمای نجاتی الیف رو گیر میندازن. لیلا تصمیم میگیره که با تیم پلیس بره به اتاق کالبد شکافی. آدمای نجاتی الیف رو میبرن پیش پای نجاتی و اونم بهش میگه حالا میبینی که فرار کردن از دست ما یعنی چی؟ اون آدمو میبینی اونجاست؟ کسی نتونسته از زیر شکنجه‌هاش در بره. باید به این بگی که به پلیسا چی گفتی؟ الیف میگه مرتی که آقای روانی احمقا دیگه میخواین چیکار کنین؟ من همه چیز رو راجع بهتون گفتم. همتون میرین زندان و داغون میشین. توی صورت نجاتی هم توف میکنه و نجاتی یه چک میزنه بهش و میگه ببرینش پایین. دوان میره پیش ادریس و میگه باید با هم صحبت کنیم. من اونو نکشتم. کار من نبوده چون که اونجا عروسک گذاشته بودن. ادریس میگه تو از اولش هم دنبال اون یارو بودی. اگر فردا روزی دخترش بفهمه که باباش رو تو کشتی میخوای چیکار کنی؟ چند تا آدم بیگناه و عذاب دادی. مادرت، پدرت، اون دختری که دیدی بغلش کردی چقدر عذاب میکشید. اینم بدون که رسیدیم به ته خط. من هر کاری میکنم به خاطر تو میکنم. بعدم دستمالو میذاره روی بینی دوان که بیهوشش کنه و توران و نوین هم سر میرسن. دوان از دست ادریس فرار میکنه و میگه شما چرا منو باور نمیکنین؟ من اونو نکشتم. کار من نبوده. یکم بعد تو بغل پدر و مادرش بیهوش میشه. لیلا میره توی اتاق پزشک قانونی و اکرم رو روی تخت خوابوندن و لیلا با ناراحتی میگه شروع کنی. وقتی توران میره نزدیک دوان که ببینه زنده است یا نه، دوان از جا بلند میشه و اسلحه توران رو بر میداره و میخواد اونا رو بکشه و روی سر خودش قرار میده. نمیتونه این کار انجام بده و میگه خدا همتون رو لعنت کنه. دیگه دنبال من نیاین. گوکان جلوی در خونه طاهر سر طاهر داد و بیداد میکنه که کنعان چرا تو خونه شماست؟ مگه ما به اون مردا قول نداده بودیم؟ طاهر میگه چیز توی قولمون، ول کن، پدرم مرده، باید اینجور چیزا رو هم سر کله بزنم؟ لیلا از کالبد شکافی میاد بیرون و به رفیق کمیسر میگه 2 تا زخم داره، 2 تا چاقو خورده، فاصله زمانی بین زخما هست. یعنی کسای دیگه‌ای هم دنبالش بودن، خفگی هم روی گردنش هست. رفیق کمیسر قضیه گم شدن الیف رو تعریف میکنه و لیلا عصبانی میشه و میگه اصلا کی گفته که اون دختره باید گوشی داشته باشه؟ هر لحظه که اون بیرونه توی خطره. رفیق کمیسر میگه دوربینای امنیتی رو از صبح چک کردیم. رد پدرتون تو آخرین جایی که رفته اینجا بوده. لیلا فیلم رو نگاه میکنه که اکرم رفته بوده به ساعت فروشی و میگه فردا خودم پیگیری میکنم.
اگر تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. توران با ادریس صحبت میکنه و میگه این پسر فرار کرده. اسلحه منم با خودش برده. ادریس میگه نتونستم پیداش کنم. نورای میا شاهینده رو صدا میکنه و میگه آقای نجاتی اومدن. شاهینده نجاتی رو میکشه کنار و میگه چرا اینجا اومدی؟ نجاتی میگه ما کاری که لازم بود و کردیم. شوهرت میدونست که چه بلایی سرش میاد. شاهینده حالش به هم میریزه و میگه اکرم و شماها کشتین؟ مگه من بهتون نگفتم که برین کمکش کنین؟ زمانی که شاهینده از نجاتی کمک خواسته بوده، نجاتی و آدماش رفته بودن توی جنگل و اکرم رو پیدا کرده بودن. اکرم بهشون گفته بوده که با قاتل روبرو شده و شرط گذاشته بوده که با بچه‌هاش کاری نداشته باشن و اسم قاتل رو بهشون بگه. نجاتی گفته بوده ما اون قاتل رو بالاخره پیدا میکنیم ولی تو دوست داری که همه چی رو به دختر لو بدی. با این نمیتونیم کنار بیایم و میکشنش. بعدم میذارنش توی جنگل و عروسک رو میذارن وسط جاده. نجاتی به شاهینده میگه اکرم میخواست همه چیزو به لیلا بگه. آدم ترسویی بود ولی خوشبختانه تو رو از خودش به جا گذاشت. تو خیلی شجاعی. نفهمیدی ساعت برای کی بوده؟ شاهینده میگه نه فرصت نشد که صحبت کنیم ولی حتما لیلا میره و تتوی این قضیه رو در میاره و میفهمه. نجاتی میگه راجب اونم یه برنامه‌هایی داریم. نورای هم از گوشه کنار داره میپادشون. شکنجهگر الیفو برده توی اتاق عمل و دخترای دیگر رو صدا کرده و بهشون میگه شماها لباسای خوب میپوشین و زندگی خوبی دارین. زندگی که خانواده هاتون نتونستن براتون بسازن و ما ساختیم. ولی اگر بهمون خیانت کنین میدونین چی کارتون میکنیم؟ انبار رو در میاره و ناخونای الیفو میکشه. لیلا میره دم در ساعت فروشی و زنگ میزنه. آدمای نجاتی هم به ساعت فروش میگن اگر حرفی غیر از اون چیزی که گفتیم بگی افرادت رو میکشیم. تحت نظرمونی. وقتی که لیلا میره داخل ساعت فروش بهش میگه زیاد یادم نمیاد ولی اومدن اینجا و دنبال یه ساعتی میگشتن ولی چیزی نخریدن. لیلا متوجه حالتهای عجیب مرد میشه و میگه ساعت بدی اومدم اینجا. مرد میگه داشتیم جابجایی انجام میدادیم. لیلا راجع به دوربینای امنیتی میپرسه و مرد میگه طبقه بالا صبح همه چی رو دادم به پلیسا. اگر میخواین میتونین الان ببینین. لیلا میگه نه. باز دوباره باهاتون تماس میگیریم. بعدم میاد بیرون و به مادرش زنگ میزنه و نجاتی میگه بذار روی آیفون. لیلا از مادرش میپرسه که بابام برای چی رفته بوده ساعت فروشی. شاهینده میگه فکر کنم که میخواست برات یه ساعت بخره. دخترم پرونده رو ول کن بیا اینجا با همدیگه عزاداری کنیم. هر کسی میاد اینجا سراغ تو میگیره. اون کارا رو کسای دیگه هم میتونن انجام بدن. ولی لیلا میگه نه الان وقت عزاداری نیست. خیلی کار دارم. شاهینده به نجاتی میگه اگر ردی به جا گذاشته باشین پیدا میکنه. شماها رو پیدا میکنه منم پیدا میکنه. نجاتی میگه پس یک کاری بکن. تو مادرشی یک کاری کن که کنارت باشه. هم لیلا هم خانواده تو از این پرونده دور کن. وگرنه خیلی زجر میکشین. نوین و توران با همدیگه دعواشون میشه و نوین میگه خودت باید بری دوانو پیدا کنی. آدم نجاتی داره از مرد ساعت فروش میپرسه که اون ساعت مال کی بوده. همین که مرد ساعت فروش میخواد صحبت کنه دوان وارد میشه و صدا در میاره و اونا متوجهش میشن و از پشت آدم نجاتی رو بیهوش میکنه. به مرد ساعت فروش میگه تو جونت در خطره. نباید اطلاعاتو به کسی بگی چون که جون اون آدم هم در خطر میشه. فیلم دوربینا رو باید به من بدی و گوشیت هم به من بده و به هر جایی که میتونی فرار کن. رفیق کمیسر گزارش میده به لیلا که تونستیم اون ماشینی که باهاش دختره رو دزدیدن پیدا کنیم و جاشون هم پیدا کردیم. خانواده حامیش هم اومدن اینجا. لیلا عصبانی میشه و میگه حالا به اون خانواده چی بگیم؟ اون محدوده رو بگردین و پخش بشین. لوکیشن رو برام بفرستین چون که نزدیکشم. دوان آدم نجاتی رو آورده و دست و پاشو بسته و میخواد با زبون بسته ازش اقرار بگیره. گوشی مرد رو نگاه میکنه و متوجه میشه که برنامه رمزی داره. بهش میگه بالاخره که پیام میاد. اون موقع باید بهم بگی. نوین به پسرش زنگ میزنه و دوان جوابشو میده و ازش دلخوره که اونم میخواسته گیرش بندازه. نوین میگه تو رو دوست دارم ولی کنان اگر یه جایی به هوش بیاد نمیدونه که چی شده. اون وقت میخواد بره پیش دکتر و درمان بشه. به خاطر جفتتون برگرد. دوان میگه من به شماها ثابت میکنم که اکرمو نکشتم. بعدم به ذهنش میرسه که یه فیلم برای کنعان بگیره و جریان دو شخصیتی بودنشون رو براش تعریف کنه.
نورای به این شک کرده که طاهر رفته پیش یاسمین و اینو با شاهینده در میون میذاره. یاسمین داره با مراد صحبت میکنه که زنگ خونش رو میزنن و طاهر جلوی در وایساده. لیلا ماشین و جلوی خونه‌ای که الیف رو نگه میدارن پیدا میکنه. به کمیسر رفیق خبر میده که با تیمش بیان. خودش تنهایی میره داخل و صدای جیغ‌های الیف رو میشنوه و یه جا قایم میشه و به مرد شکنجهگر ایست میده و اونم میخواد با حرف این که کمیسر خوشگلی هستی حواس لیلا رو پرت کنه و لیلا به پاش شلیک میکنه و همون موقع هم تیم کمیسر رفیق میریزن داخل و آدما رو میگیرن و الیف رو نجات میدن. توران وقتی که میخواد از خونه بره بیرون میبینه که دوان جلوی ماشینش وایساده. دوان میگه بریم یه جا با هم دیگه صحبت کنیم. یکم با هم جر و بحثشون میشه و دوان فیلمی که ضبط کرده رو به توران نشون میده که توش همه چیز رو راجع به دو شخصیتی بودن و فرزند خونده بودن کنعان تعریف کرده و به توران میگه اگر بخواین دوباره پیگیرم بشین یا اینکه منو توی شوک بذارین این فیلمو برای کنعان میفرستم. یه فلش هم کپی از فیلم میذاره کف دست توران و میگه اینم خوب نگاه کن که یادت بمونه. طاهر رفته پیش یاسمین که یه ذره فکرش آروم بشه و بهش میگه میخوام نورای رو طلاق بدم. هیچ کس مثل تو درکم نمیکنه. یاسمین بهش میگه تو با اون زن به من خیانت کردی. بعدش هم رفتی باهاش ازدواج کردی. اصلا این حرفا چه لزومی داره وقتی که عمو اکرم فوت کرده؟ فقط مواظب باش که کار بیخودی نکنی. طاهر میگه نترس. من اگه بخوام خودمم بکشم انقدر بدبختم که نمیتونم. چون که آه تو منو گرفته. یاسمین میگه من هیچ کس رو نفرین نکردم. من تو رو خیلی دوست داشتم. برای اولین بار یه حس خوب رو از یه نفر گرفتم. طاهر لبهای یاسمین رو میبوسه. نورای به بهونه این که شما کلیدو جا گذاشتین رفته پیش مراد و سعی داره بهش راهکار بده که مراد و یاسمین رابطهشون عمیق‌تر بشه. بعد از اون بوسه یاسمین و طاهر هر دوشون شوکه شدن. طاهر به پای یاسمین میفته که قبولش کنه و یاسمینم عصبانی میشه. طاهر قضیه مرادو پیش میکشه و فکر میکنه که یاسمین عاشق مراد شده. ولی یاسمین عصبانی تر میشه و میگه چه عشقی؟ تو متأهلی این انگشتر رو نگاه کن. حالش به هم میریزه. خانواده حامی الیف اومدن دنبالش و با خودشون میبرنش. نجاتی به گوکان دستور میده که داستان لیلا رو باید بترسونیم. برای گروگان دوان پیام رمزی میاد و چشم و دهن مرد رو باز میکنه که پیامو بخونه. مرد میگه اونجا احتمالاً میخوان چیزی رو حمل و نقل کنن. الان من چی میشم؟ منو آزاد میکنی؟ دوان میگه میخوای آزاد بشی؟ لیلا تو مسیر به کنعان پیام میده که کجایی؟ نمیتونم بهت دسترسی پیدا کنم. یه عده از آدمای نجاتی میان جلوی ماشین لیلا رو میگیرن و لیلا رو سوار ون میکنن و با خودشون میبرن. توران میاد خونه و با نوین فیلمی که دوان بهش داده بوده رو تماشا میکنن و توران میگه نمیتونیم جلوی دوان رو بگیریم. کنعانم هر لحظه ممکنه که متوجه بشه. منم اگر لازم باشه استعفا میدم و بازرسی ها شروع میشه. نمیتونم شریک جرم و گناه بشم. نوین میگه توران تو رو هم میگیرن. توران میگه میدونم اما چاره دیگه ای ندارم. ما باعث یه اشتباه شدیم. وقتی نورای میاد خونه و شاهینده نکوهشش میکنه که چرا با یاسمین درگیر میشی؟ نورای میگه من سعی دارم زندگیمو حفظ کنم. تو باید به من کمک کنید. من توی این میراث این خونه سهیم بشم. با طاهر یه زندگی جدا درست کنیم. چون که من صحبتات با اون مرد رو شنیدم و فهمیدم که چه کارایی کردی واسه این خانواده. یکم که حال یاسمین بهتر میشه طاهر ازش عذرخواهی میکنه و میخواد بره. وقتی که در رو باز میکنه مرادو پشت در میبینه. دوان میاد به لوکیشنی که برای گروگانش اومده بود و از پشت فنسا میبینه که لیلا رو از ماشین ون پیاده میکنن و میبرنش داخل. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت با توجه به تهدید نورای شاهینده دستور قتل نورای رو به نجاتی میده؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.